این ببینیم این دوست جدیدمون چه ماشینی رو دوست داره. هر ماشینی رو اراده کنه 1 ساعت و نیمه واسش آوردم. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبی شما؟ خیلی متشکرم. اصلا نباشید. یه ویدیو دام ازت میگم، اشکال نداره. ماشین باز هستی؟ بله. ماشین مورد علاقه چیه؟ والا ماشین مورد علاقه که کسی هست میگه لند کروز دوست داشته باشه. لند کروز خیلی دوست داری؟ بله خیلی. میدین چندمین نفری هستی که میگی لند کروز؟ بله اصلا واقعا اصلا پرستیژش اصلا با همه ماشینا فرق داره. اصلا یک خیلی هم عالی. شماره تو بهم میدی من 1 ساعت دیگه لند کروز بیام با هم سوار شیم؟ بله چرا نمیدی؟ نظرته؟ عالی هم هست. شماره تو بهم میگی؟ 0910 من 1 ساعت و نیم دیگه بهت زنگ میزنم میام همین محدوده شهر غرب دنبالت با هم بریم لند کروز سوار شیم. خیلی هم عالی دست اومد. میبینمت. خیلی متشکرم. آقا بریم یه لند کروز بیاریم. از درخواست رفیق جدیدمون توییتا لند کروز واسه یه دونه آسش آوردم. بزن بریم دنبالش. امروز هم انقدر هوا گرمه، واقعا خیلی گرمه. یه زنگ بزنیم محمد ببینیم کجون بره. بگو جواب بده. سلام محمد، من امیر محمدم. اومدم گفتم واسه ماشین میارم. خوبی؟ پیچوندی؟ واسه چی به پیچونم؟ دورت بگردم. کجایی؟ محمد رسیدیم. حواسش نیست. محمد سلام علیکم. بیا عزیزم. فکر میکرد بیاین. علیکم چطوری؟ خوبی؟ فکر میکردی بیام؟ حقیقتش نه، والا تو این دور زمانی که دیگه اصلا نمیشه به کسی اعتماد کرد. معذرت میخوام. نه عزیزم چطوره؟ واقعا عالیه. دوست باش برونی راننده کنی؟ نه کسی هست که دوست داشته باشه. بشین بریم. نظرت چیه؟ والا واقعا عالیه، خیلی خوبه. مگه میشه آدم نظر بدی داشته باشه؟ لند کروز اصلا یه چیزی که داره، لقبی که داره، من شنیدم بهش میگن حضرت. اصلا انقدر ابهتش زیاده و راحته که حتی لقب حضرت بهش دادن. حالا توش نشسته بودی؟ تا حالا حقیقتش صادقانه میگم ننشسته بودم. واقعا خیلی نرم و خیلی هم راحت. محمد بشینه پشت فرمان. کیفتو بذار پشت عزیزم. کمربندمون رو ببندیم و محمد حرکت کن. خیلی خوشحالم. قبلا لند کروز تو خیابون خب من خیلی زیاد دیده بودم واقعا، ولی فکرش نمی‌کردم تجربهش داشته باشه. اون پاتو بذار کنار، با این پا گاز بده، با همینم ترمز بگیر. الان ترمزو بگیر. برو. گاز بده برو.